امروز کسی محرم اسرار کسی نیست. امروز کسی محرم اسرار کسی نیست. ما تجربه کردیم کسی یار کسی نیست. هر مرد شتردار اویس قرنی نیست. هر شیشه گلرنگ عقیق یمنی نیست. هر سنگ و گلی گوهر نایاب نگردد. هر احمد و محمود رسول مدنی نیست. بر مرده دلان پند مده خویش نیازار، زیرا که ابو جهل مسلمان شدنی نیست. با مرد خدا پنجه میفکن چو نمرود، این جسم خلیل است که آتش زدنی نیست. خشنود نشو دشمن اگر کرد محبت، خندیدن جلاد ز شیرین سخنی نیست. امروز کسی محرم اسرار کسی نیست. ما تجربه کردیم کسی یار کسی نیست.